یوزر مود اپراتینگ سیستم ها به دو شکل بود: GUI Graphical User Interface، CLI Command Line Interface. GUI شما میتونستین به شکل گرافیکی هر چیز خواسته باشین باز میتونستین و CLI به شکل کامند کار میکرد. تایپینگ شما قوی می بود که میتونستید از کامند لاین استفاده بکنید مثل ویندوزهای داست و ویندوزهای XP. خب به شکل CLI می خواهیم که درایو سی را باز بکنیم. Start C نقطه. با شما بسیار ساده و آسان درایو سی باز میشد. CLS صفحه را پاک میکرد. خب ما میخواهیم که در روی صفحه ما فولدر ایجاد بکنیم. خب اول شما باید به دسکتاپ میرفتین، CD Change Direct Desktop انتر میکردین، شما داخل دسکتاپ میشین. بسیار ساده و آسان. ما میخواهیم که فولدر رو سازم MD Make Directory با نام AM باشه، انتر. خب در این قسمت شما متوجه باشین، در این قسمت ما فولدر را ساختیم. خب بسیار ساده میتونستیم RD AM دوباره پاک بکنیمش. ما میخواهیم که داخل خودم فولدر بریم، CD AM یا یک انتر. داخل خودم فولدری رفتیم. خب ما میخواهیم که داخل خود فولدر یک فولدر دیگه ایجاد بکنیم. MD 1 2 3 4 5 انتر. داخل خود فولدر یک شما از 1 تا 5 فولدر ساختیم. بسیار ساده آسان میتونستین RD 1 2 3 4 5 میتونستین بسیار ساده آسان و پاک بکنین و خود فولدر هم میتونستین شما CD یک لوکیشن شما را نشان میده که شما در کجا هستین و اگر دو نقطه بزنین باز از یک فولدر شما بیرون میشید. فولدر که ساختین یک از ریموو بکنید. RD 1 بسیار ساده آسان توانستیم که فولدرها را ایجاد بکنیم. هدف از این کار یعنی شما میتونستین به شکل CLI شما به شکل کامند لاین از کنتر هم استفاده بکنید.